میخوام یه داستان واقعی از ویکتور فرانکل براتون بگم. مردی که از جهنم اردوگاه نازی ها زنده بیرون اومد. آدم وقتی امیدش رو از دست میده، زندگی از درون خاموش میشه. پس اگه صدای منو میشنوید، هیچ وقت نذارید امیدتون بمیره. شاید آزادی فقط یه روز مونده باشه. این ویدیو با کمک صدای مصنوعی ساخته شده، اما حرفهاش، احساسش و معنای پشتش منم. شاید یک روح. ویکتور فرانکل، معنایی که از دل رنج زاده شد. بعضی آدم‌ها کتاب نمی نویسن. اونا خودشون کتاب زندگی‌ان. نه از اونایی که با موفقیت و شهرت پر میشن، بلکه از اونایی که از دل تاریکی معنی در میارن. ویکتور فرانکل روانپزشکی بود که توی اردوگاه مرگ زنده موند. ولی مهمتر از زنده موندن، فهمید چرا باید زنده بمونه. بخش اول. سال 1942 وقتی سربازهای آلمان نازی خانواده فرانکل رو به اردوگاه آشویتس بردن، همه چیز ازش گرفته شد. آزادی، خانواده، حتی نسخه کتابی که خودش نوشته بود. فقط یه چیز موند. ذهنش. در اون جهنم، جایی که آدم‌ها دیگه اسم نداشتن، فقط شماره بودن، فرانکل فهمید که بزرگترین آزادی انسان اون چیزیه که هیچ زندانی نمیتونه ازش بگیره. قدرت انتخاب درون. این همون لحظه‌ای بود که فلسفه معنا در ذهنش متولد شد. در زمستان 1944 فرانکل در اردوگاه آشویتس بود. یکی از همبندی‌هایش، مردی تحصیل کرده و محترم، یک شب در خواب دید که صدایی به او گفت: اردوگاه تا 30 مارس آزاد می شود. صبح با چشمانی درخشان از خواب پرید و گفت: میدانم چه زمانی آزاد می شویم. تا آن روز باید زنده بمانم. فرانکل که روانپزشک بود، دید که این امید مثل اکسیژن در بدن او جریان پیدا کرده. اما هر روز که گذشت و خبری از آزادی نشد، آن اکسیژن کمتر شد. وقتی 29 مارس رسید، حال مرد به شدت بد شد. تب کرد. نای حرف زدن نداشت. 30 مارس، همان روزی که در خوابش دیده بود، جان داد. بخش دوم. فلسفه معنا. فرانکل بعد از جنگ مکتب خودش رو پایه‌گذاری کرد.
لوگوتراپی، درمان از راه معنا. می گفت آدم وقتی دلیل چرا داشتنش رو پیدا کنه میتونه هر چگونه ای رو تحمل کنه. این جمله از نیچه الهام گرفته شده، ولی فرانکل اونو در عمل زندگی کرد. او می گفت رنج اگر معنا داشته باشه میتونه انسان رو رشد بده، نه نابود. برخلاف خیلی از نظریه پردازها، اون از رنج فرار نکرد، ازش استفاده کرد. رنج براش ابزار شناخت بود، نه دشمن زندگی. یک روز در سرمای سوزناک همراه گروهی از زندانی‌ها مجبور بود ساعتها برف را پارو کند. یکی از نگهبانها با بیرحمی فریاد می‌زند و کتک می‌زند. فرانکل می‌گوید در آن لحظه ناگهان در ذهنش به تصویر همسرش فکر کرد. صورتش را، صدایش را، نوری که از چشمانش میتابید. در آن لحظه، در حالی که بدنش از سرما میلرزید و پاهایش از درد بی‌حس شده بود، احساس کرد گرمای عمیق در درونش روشن شد. او فهمید که حتی در جهنم هم می شود عشق را تجربه کرد. بعدها نوشت انسان می تواند همه چیزش را از دست بدهد جز یک چیز: آزادی انتخاب نگرش خود در هر شرایط. چند هفته بعد فهمید که همسرش در اردوگاه دیگری جان باخته است. اما آن لحظه زنده شدن عشق در دل تاریکی برای همیشه در او ماند و پایه نظریه‌اش شد لوگوتراپی یا معنا درمانی. بخش سوم. درس انسانی فرانکل به ما یاد داد که آدم وقتی درد میکشه نباید فقط دنبال رهایی باشه، باید دنبال معنا بگرده، چون معنا درد رو به مسیر تبدیل میکنه. وقتی بدونی چرا داری تلاش میکنی، چرا هنوز ادامه میدی، اون وقت شکست فقط یه وقفه است، نه پایان. ویکتور فرانکل میگه حتی وقتی دیگه هیچ چیز به زندگی معنا نمیده، خود رنج کشیدن میتونه معنا پیدا کنه. گاهی فقط باید وایسی، نفس بکشی و بگی هنوز تمام نشده. ما نمیتونیم شرایط رو همیشه کنترل کنیم، ولی میتونیم تصمیم بگیریم چطور باهاش روبرو بشیم. اگه داری اینو میشنوی، بدون که تنها نیستی. منو دنبال کن تا با هم یاد بگیریم چطور از دل سختی ها رد بشیم و دوباره معنی زندگیمون رو بسازیم. چون واقعاً الان بیشتر از هر وقت دیگه هممون به یه معنا احتیاج داریم.